میخوام یه صحنه از این روزای گرم رو براتون بازسازی کنم. این منم، زهرا، که دشمنش گرماست. حالا فرض کن من تو این روزای گرم بخوام برم بیرون. وحشی میشم، عصبی میشم و میخوام همه رو گاز بگیرم. و برای جلوگیری از این اتفاق همیشه باید تا از خونه پامو میذارم بیرون اولین سوپری آب بخرم. و خب تا اینجا که اوکیه. مشکل کجاست؟ ما چرا اینجاییم الان؟ مشکل اینجاست که من عاشق کیفای کوچیکم که نهایت یه گوشی یا یه کارتوش جا میشه. و خب حالا این بطری بنده خدا رو من کجا بذارم؟ یا همینجوری باید بگیرم توی دستم که ضایع است، یا اینکه تو همون پلاستیک خریدش بگیرم که اون اصلا دیگه خیلی ضایع است. رسما گند میزنه به تیپمون. و نشستم به فکر کردن که چه کنم و این ویدیو نتیجه و ماحصل این فکر کردنه. یه نگهدارنده یا همون هولدر بطری آب که جیگر و قرتی و شاید یکم ادایی باشه که مطمئنم قراره بشه عصای دستتون تو این روزای گرم تابستون. برای بافت این هولدر من تقریباً از 250 گرم کریستال پلاستیکی سایز 8 استفاده کردم و همچنین تقریباً 20 متر نخ ماهیگیری شماره 5. برای شروع تقریباً 150 سانت نخ جدا کنید. و حالا 6 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل شیشمی رو بیارین سر نختون و بگیرین توی دستتون. به این شکل سر دیگه نخ رو به صورت مخالف از همین مهره رد کنین. به این شکل دو انتهای نخ رو به هم بچسبونین یا به اصطلاح همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونه ما که یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعدی 5 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل یک از سرای نختون. فرقی نداره کدوم. به این شکل پنجمی رو بگیرین داخل دستتون، بیارین سر نخ و با سر دیگه نخ ببافین. به این صورت به صورت مخالف از همین مهره ردش کنین. به این شکل دو انتهای نخ رو همسر کنین و بعد بکشین. این همسر کردن رو برای این انجام میدیم که وقتی کارمون رو شروع کردیم دو انتهای نخمون ثبات ندارن و اگه این کار رو نکنیم در ادامه یه سرنخمون خیلی بلنده و یه سرنخمون خیلی کوتاه و این کار رو تا 2 تا خونه اول ادامه میدیم. الان بچه‌ها دومی خونمون که یه خونه 6 تایی هم هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد الان بچه‌ها ببینید اینجا یه نخ پایین دارین به سمت بافتتون، به سمت این 2 تا خونه، و یه نخ دارین به سمت بیرون این بافتتون، به سمت بالا. این نخ پایین رو، این نخ رو از این مهره کناریش این مهره رد کنین. به این شکل. این خونه هم یه خونه 6 تاییه. پس اینجا 4 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این نخ بالاتون، این نخ، و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل چهارمی رو تو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. به این صورت همسر کنین و بعد بکشین. خیلی خوب. به این شکل سومی خونمون که یه خونه 6 تایی هست باز تشکیل شد. برای بافت خونه بعد دقیقا همین کاری که توی این خونه قبل کردیم رو انجام میدیم. این نخ پایینتون رو که به سمت بافتتون هست از این مهره کناریش رد میکنیم. به این شکل و اینجا دوباره 4 تا دونه مهره میندازین داخل این نخ بالاتون و با سر دیگه نخ میبافین. به این شکل چهارمی رو بگیرین توی دستتون. به این صورت و با سر دیگه نخ ببافین. اینجا دیگه لازم نیست همسر کنین، همین شکلی محکم بکشین. بچه‌ها به این صورت چهارمی خونمون هم که دوباره یه خونه 4 تایی هست، یه خونه 6 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد دوباره همین روتین رو تکرار میکنیم که تا حالا تو این 2 تا خونه آخرمون انجام میدادیم. نخ پایین
از مهره کناری رد میشه. داخل نخ بالا 4 تا دونه مهره انداخته میشه و بافت میشه. به این شکل بچه‌ها. اینم از خونه 5. همین شکلی بافت رو ادامه میدیم با همین روتین نخ پایین از مهره کناریش رو 4 تا دونه مهره داخل نخ بالا و بافت انجام میدین. من انجام میدم تا برسیم به خونه آخر. من خونه بعدی رو هم بافتم. الان در مجموع 1 2 3 4 5 6 تا خونه 6 تایی بافتیم. الان اینجا خونه آخر از این قسمت از بافتمون هست که اینجا هم دوباره خونه 6 تاییه. ولی اینجا باید چیکار کنیم؟ این نخ پایینتون رو علاوه بر این مهره کناریش خب از این مهره هم رد میکنیم. در مجموع از 2 مهره. به این شکل. و حالا اینجا 3 تا دونه مهره بردارین و هر 3 تا رو بندازین داخل یه سر نختون. فرقی نداره کدوم. سومی رو دستتون نگه دارین و با سر دیگه نخ ببافین. به این شکل این قسمت از بافتمون تکمیل شد. همینجوری که میبینین الان اگه تا اینجا با من پیش رفتین یه همچین حالتی، یه همچین شکل گل شکلی، گل 6 پری باید الان داشته باشیم. الان بچه‌ها واسه یه بافت مرحله بعد اینجا نخ پایینتون رو از این مهره کناریش رد کنید. به این شکل این خونه‌ای که قراره ببافیم یه خونه 6 تاییه. پس اینجا 4 تا دونه مهره برمیدارین و میندازین داخل یه سر نختون. فرقی نداره کدوم و میبافین. به این شکل این خونه اول از قسمت دوممون تشکیل شد که یه خونه 6 تایی هست همینجور که میبینید. بچه این قسمت از بافت قراره به این صورت باشه که یکی در میون خونه 6 تایی و 5 تایی باشه. الان 6 تایی رو بافتیم، خونه بعد قراره خونه 5 تایی باشه. برای این کار نخ پایینتون رو از این مهره کناری رد میکنیم. به این صورت و حالا 3 تا دونه مهره برمیدارین و میندازین داخل این نخ بالاتون و میبافین. به این صورت این خونمون هم که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. همینجور که بهتون گفتم این قسمت از بافت یکی در میون خونه 6 تایی و 5 تاییه. الان 5 تایی رو بافتیم. نوبت چیه؟ دقیقاً یه خونه 6 تایی. برای بافت خونه 6 تایی نخ پایینتون رو از 2 تا مهره کناریش هم از این مهره هم از این مهره رد می‌کنیم. به این شکل و حالا 3 تا دونه مهره برمیدارین و میندازین داخل این نخ بالاتون و میبافین. به این شکل خونه بعدیمون هم که یه خونه 6 تایی هست به این صورت تشکیل شد با این روتین. خونه بعد یه خونه 5 تاییه. خب برای بافت خونه 5 تایی نخ پایینتون رو از یه دونه مهره کناریش رد میکنین. 3 تا دونه مهره برمیدارین میندازین داخل نخ بالا و میبافین.
به این شکل و با سر دیگه نخ میبافیم. به این صورت خونه 5 تاییمون هم تشکیل شد. حالا اینجا شما به هم بگید که الان وقت نوبت بافت چیه و باید چی کار کنیم. دقیقاً الان وقت بافت یه خونه 6 تاییه و باید نخ پایینتون رو از 2 تا مهره کناریش رد کنین و با 3 تا دونه مهره ببافین. دقیقاً همین الان واسهتون اینجا اجرا میکنم. به این شکل خونه بعدمون که یه خونه 6 تایی بود تشکیل شد. الان به هم بگید خونه بعدی چه خونه ایه و به چه صورت باید ببافیمش؟ دقیقاً خونه بعدی یه خونه 5 تاییه که برای بافتش نخ پایین رو از یه دونه مهره کناریش رد میکنیم و با 3 تا دونه مهره میبافیم که الان واسهتون اینجا اجرا میکنم. به این شکل این خونمون که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. بچه همینجور که دیدین یه روتین خاصی داره. اولا که به ترتیب یکی در میون یه خونه 6 تایی، یه خونه 5 تایی، یه خونه 6 تایی، یه خونه 5 تایی و بافت خونه 5 تایی و 6 تایی یه روتین خاصی داره که همین شکلی بود که با هم دیگه اجرا کردیم. الان من میرم به همین شکل میبافم یکی در میون 6 تا 5 تا 6 تا 5 تا برسم به خونه آخرم و میام که به هم دیگه خونه آخر رو ببافیم. خیلی خوب بچه ها ببینین من همین شکلی بافتم و الان رسیدم به خونه آخرم که همینجور که میبینین یک خونه 5 تایی باید باشه. بچه قبل از اینکه اینو ببافین یا چک کنین ببینین ما از اینجا شروع کردیم به ترتیب با من بشماریم ببینین که درست بافتین تعدادش اوکی و همه اینا. اولی 6 تایی بود، 5 تایی، 6 تایی، 5 تایی، 6 تایی، 5 تایی، 6 تایی، 5 تایی، 6 تایی، 5 تایی، 6 تایی و الان هم خونه آخرمون هستیم که یه خونه 5 تایی هست. خیلی خوب اینجا خونه 5 تایی همونجوری که یادتون میاد توی روتین نخ پایین رو از یه دونه مهره کناریش رد می‌کردیم. ولی اینجا نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم رد کنیم. به این شکل. حالا 2 تا دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون فرقی نداره کدوم. به این شکل. بچه اینجا میخوایم یه کار متفاوت کنیم بافت گرهی بزنیم. من الان میخوام دیگه کارم رو با این نخم به اتمام برسونم و نخ جدید اضافه کنم. برای این کار من الان اینجا میخوام از بافت گرهی استفاده کنم چون که خونه هامون خونه‌های 6 تایی و 5 تاییه و اینجا بهتره که واسه اتمام ردیف از بافت گرهی شروع کنیم واسه اتمام نختون. خب حالا اگه تا حالا هیچ نفهمیدین اوکی همین کاری که دارم انجام میدم و انجام بدین. ببینید به این شکله که این مهره آخرتون رو بگیرین همین شکلی تو دستتون و دقیقاً همین نخ رو دوباره برگردونین داخل همین مهره‌ای که الان تو دستتون گرفتین. به این شکل یه حالت گره‌دار همین شکلی که میبینین تشکیل میشه. اینجا کاری که باید بکنین سر دیگه نخ رو از زیر این گره از زیرش بیارین بالا. حالا این سر نخ رو بچسبونین به اون یکی سر نخ و بکشین. محکم بکشین. به این شکل. بچه‌ها الان چه اتفاقی افتاد؟ این گره رو میبینین یه حالت گره طوری اینجا شکل میگیره که الان شما باید کاری که بکنید اینه که این گره رو بیارین داخل یکی از این مهره ها تا توی بافتتون پیدا نباشه. الان واسه من گره اینجاست. این سر نخم رو محکم میکشم و الان گره من داخل این مهرم وسطش قرار گرفته.
حالا تو اینجا باید چیکار کنیم؟ حالا میخوایم این سر نخمون رو رد کنیم تا این قسمت از بافتمون دیگه باز نشه و همچنین یکم بافتتون محکمتر و زیباتر بشه. برای این کار بچه‌ها وقتی بافت گرهیه، الان ببینید من این سر نخم رو با این دستم محکم نگه داشتم تا گره به اون سمت بیرون نیاد و حالا اون یکی سر نخ رو شروع میکنم بین بافت رفتن. حالا این یعنی چی؟ دقیقاً همون جاهایی که نخ هست، نختون رو الان دوباره بین کار رد کنید. اینجا حواستون باشه گرهه از مهره بیرون نزنه. با یه سر نختون با همین سر نخ یه چند تا مهره و مسیر رو طی کنین تا این گره ثابت بشه و بعد میتونین اون یکی سر نخ رو هم رد کنین. بچه دقیقا همون جاهایی که نخ هست بریم، یه وقت نرین بین مثلا از اینجا وصل نشیم به این مهره، خب بعد میفته وسط کار، اصلا یعنی چی؟ خیلی زشته. خب به همین شکل نیمت بیرون با یه چیزی بگیرین و بکشینش بیرون. خیلی خب بچه ها، همین شکلی همین جوری رد کنین بین کل کار. اون سر نخ رو هم رد کنین. من میرم رد کنم و بعد میام پیشتون. خیلی خب بچه ها، همینجور که میبینین من دو سر نخم رو همینجور چند بار بین کل کارم رد کردم و الان کارم دیگه باز نمیشه و نسبتا محکم شده. کاری که الان اینجا باید بکنین بچه ها، دو سر نختون رو از ته بگیرین و اینجوری قیچی کنیم تا بریم سراغ ادامه کار. به این صورت این قسمت از بافتمون هم تکمیل شد که به این شکل. برای بافت ادامه کار دوباره تقریبا 150 سانت نخ جدا کنیم و اینجا بچه ها میخوایم شروع کنیم به بافت یه سری خونه های 4 تایی که بیاد دور این بافتمون رو بگیره. برای این کار سر نختون رو از یکی از این مهرهای این لبه رد کنیم، فرقی نداره کدوم. به این شکل. و حالا اینجا برای شروع 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. به این شکل سومی رو تو دستتون نگه دارین و ببافین. فقط اینجا نکته مهمش اینه که نخ جدیده، پس تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه های بعد از یک روتین خاص قراره پیروی کنیم. به این شکل که بچه الان ببینید اینجا این نخ پایینتونه که به سمت بافته و این نخ بالاتونه که به سمت بیرون بافته. این نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنیم. به این صورت و اینجا 2 تا دونه مهره بردارین، بندازین داخل نخ بالا و ببافین. همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل دومی خونمون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. بچه بافت قراره به همین شکل میبینین دور کل این دایرمون رو بگیره و با همین روتین باشه که به چه شکل نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و با 2 تا دونه مهره بافت میشه. همسر کنین و بعد بکشین. بچه روند بافت به همین شکل، همین روتین رو اجرا کنین. خونه‌های 4 تایی رو دور این دایرتون ببافین، دور بزنین تا برسین دقیقاً به اینجا به اول کار و بیاین که با هم دیگه خونه آخر رو ببافین. خیلی خب بچه ها، همینجور که میبینین من این خونه های 4 تایی رو
دور زدم دور این دایرم و الان رسیدم به خونه آخر. اینجا بچه‌ها نخ پایین رو علاوه بر این مهره کناریش از این مهره هم باید رد کنیم. این مهره از خونه اول 4 تایی که بافتیم. به این شکل و الان اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافیم. به این صورت این ردیفمون که شامل خونه های 4 تایی بود تشکیل شد. الان بچه اینجا باید برین 2 سر نخ رو بین کل کار هم از روی این خونه های 4 تایی هم میتونین از اینجا رد کنین. قشنگ رد کنین بین کل کار هر 2 سر نخ رو و بعد اضافیش رو ببرین و بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه ها، من اضافی نخم رو رد کردم و بریدم به این شکل که میبینیم. الان بچه ها واسه مرحله بعدی بافت دوباره 150 تا نخ برداریم و الان میخوایم چیکار کنیم بچه ها؟ اینجا دقیقاً من میخوام یه ردیف دیگه به همین شکل خونه‌های 4 تایی دور کارم ببافم که دقیقاً همون کاریه که توی ردیف قبلی کردیم. نختون رو از یکی از این مهره‌های لب رد کنین، 3 تا دونه مهره بندازین داخل نختون و شروع کنیم به بافت. دقیقاً هر کاری که ردیف قبلی کردیم اینجا هم اجرا کنین و به تعدادی که دلتون میخواد این ردیف‌ها رو بیشتر کنین. این قراره کف کار رو تشکیل بده. من همین 2 تا ردیف به نظرم اوکیه، میرم میبافم و بعد میام پیشتون. خیلی خب بچه‌ها، من ردیف دوم رو هم بافتم و به این شکل در اومد. میگم ارتفاعش به سلیقه خودتونه، ولی من قراره این شکلی ببافم که نه کم باشه نه زیاد و سنگینم نشه زیاد. حالا مرحله بعد بافتتون چیه بچه‌ها؟ اینجا باید بیاین این مهره‌های لب کارتون رو بشمارین که من شمردم و تعداد 24 تاست. حالا اینجا این تعداد و عدد رو نگه داریم 24 رو و دوباره تقریبا 150 تا نخ جدا کنین و داخل نختون 4 تا دونه مهره بندازین. به این شکل 4 بیارین توی دستتون سر نخ و با سر دیگه نخ ببافین. نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونمون تشکیل شد که یه خونه 4 تایی هست. بچه اون عدد 24 تا بود. ما میخوایم اینجا 24 تا خونه ببافیم. الان برای ادامه 3 تا دونه مهره بردارین. یکیشو بندازین داخل یه سر نخ، یکیشو داخل یه سر نختون به این شکل و سومیو بیارین بندازین داخل یه سر نخ، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ ببافین، همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل دومی خونمون هم تشکیل شد. خونه بعد رو هم دقیقاً به همین منوال 3 تا دونه مهره بردارین، یکیشو داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ و با سومی ببافین. به این شکل سومی رو بندازین داخل سر نختون، فرقی نداره کدومو، ببافین، همسر کنین و بکشین. به این شکل سومی خونمون هم تشکیل شد. بچه همینجوری که بهتون گفتم اینجا قراره 24 تا خونه ببافیم. همین روتین رو ادامه بدین، ببافین، من میبافم و بعد خونه آخر رو میام که با هم دیگه تکمیل کنیم. خیلی خب بچه ها، ببینین من اینجا 23 تا خونم رو بافتم همینجوری که میبینین، نگاه کنین. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23. الان میخوایم خونه آخر و خونه 24 رو ببافیم. برای این کار ما میخوایم همزمان که این خونه 24 تشکیل میشه این بافتمون به این شکل به هم دیگه متصل شن، این حالت حلقه طور بگیره. برای این کار اینجا 2 تا دونه مهره بردارین، یکیشو بندازین داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ. به این شکل و حالا اینجا میخوایم مهره سوم رو اضافه کنیم، ولی اینجا نمیخوایم خودمون مهره سوم اضافه کنیم، میخوایم از
این مهره استفاده کنیم جای مهره سوممون. فقط اینجا حواستون باشه این پیچ نخوره و اینجوری مستقیم وصل شه به اون ور. حالا همین مهره رو این خونه رو بیارین، این سرنختون رو از این سمتش رد کنین و اون یکی سرنخ رو از اون یکی سمتش، سمت مخالف. و حالا 2 سرنخ رو بگیرین و بکشین. به این شکل این حلقمون تشکیل شد. الان برای اینکه این قسمت دیگه باز نشه، حالت حلقمون ثبات پیدا کنه، برین 2 سرنخ رو بین کل کار رد کنین و تا این محکم بشه و بعد بیاین که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. بچه‌ها اینجا قشنگ 2 سرنخ رو بین کل کار رد کنین. قشنگ برید، چون که این حالت پیچ خورده رو می‌بینین. اگه رد کنین محکم هم بکشین همزمان، این صافتر میشه و واسه ما مناسب تره. پس حتما قشنگ بین کل کار 2 سرنخ رو اگه بتونین رد کنین خیلی بهتره و بعد نختون رو بچینین. به این شکل بچه‌ها می‌بینین من نخم رو رد کردم و قشنگ محکم اضافیش رو هم بریدم. همینجوری که می‌بینین یه حالت نسبتاً بهتری گرفته. الان توی این مرحله بچه‌ها می‌خوایم چیکار کنیم؟ الان ببینیم ما یه همچین حالتی داریم و یه همچین حالتی. می‌خوایم این 2 تا قسمت رو با یه سری اتصالات به هم وصل کنیم تا یه حالت نگهدارنده واسه یه بطریمون بگیره. نگاه کنیم بطری به این شکل کفش میره توی این قسمت و این هم اینجا. الان اتصالاتی که قراره وصل شه دیگه به سلیقه خودتونه ارتفاعش، خب که می‌خواین تا کجا باشه، چجوری باشه. حالا من بهتون آموزش میدم دیگه، بلندی و کوتاهیش باب سلیقه خودتونه. ببینین که چجوری دوست دارین باشه، یا دلتون بخواد کلا انقدر باشه، بخواین کوتاه باشه، این دیگه به سلیقه خودتونه. بریم سراغ اتصالات. خیلی خوب بچه‌ها، برای این کار اولا ببینید ما اینجا شمردیم چند تا اینجا لب این کار مهره داشتیم، 24 تا. بعد اومدیم بر اساس این همچین بافتی و بافتیم که 24 تا خونه مطابق به این قسمتمون داره. الان کاری که ما میخوایم اینجا بکنیم بچه‌ها اینه که این 24 تا خونه رو به این 24 تا خونه این بر این بالا وصل کنیم. حالا چیکار کنیم واسه این کار؟ یک مقدار نخ بردارین و بچه‌ها این الگوش میتونه طبق سلیقه خودتون باشه. حالا توضیح میدم در جلوتر و میتونید تغییرش بدین. ولی چیزی که من میخوام ببافم اینه که بچه‌ها یک از این خونه ها، این مهره‌های این پایینش رو انتخاب کنین. به این شکل نختون رو بندازین داخلش. حالا میخوایم شروع کنیم به بافت. دقیقاً همین بافتی که روی این قسمت انجام دادیم و میخوایم اینجا هم انجام بدیم. 3 تا دونه مهره بردارین، یکیش رو داخل اون سرنخ، یکیش رو داخل این سرنخ میندازین و با سومی میبافیم. نگاه کنین به این شکل. حالا سومی رو میارین میندازین داخل یه سرنخ، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافیم. میگم دقیقاً همون بافتیه که اینجا انجام دادیم. نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اینجا اولین خونمون تشکیل شد. همین شکلی شروع میکنین به بافت خونه های بیشتری و همین شکلی میبافیم و حالا بر اساس اینکه میخواین ارتفاع این نگهدارندتون چه اندازه باشه این بافت رو ادامه میدین. من میرم میبافم مقداری که واسم مناسب بود، میام پیشتون تا بگم که چی کار کنین در ادامه. خیلی خب بچه ها ببینین من اینجا 1 خونه، 2 خونه، 3 خونه، 4 خونه، 5 خونه، 6 خونه، 7 خونه، 8 خونه، 9 خونه، 10 خونه، 11، 12 تا خونه بافتم. بطریمو قرار دادم، فرض کردم که ارتفاع چجوریه و به نظر من این واسه من اوکیه. حالا میخوام اینو وصل کنم به این کف کارم. برای این کار اول 2 تا دونه مهره برداریم و بندازین هر کدومو داخل یک از سرای نختون به این شکل. و حالا فرقی نداره یکی از این مهره‌های این لب کفتون رو انتخاب کنین و یکی از سرای نخ رو از یه سمتش
رد کنین و سر دیگه نخ رو از سمت مخالفش رد کنین. و حالا دو سر نخ رو بکشین. به این صورت این اتصال اتفاق افتاد. الان بچه‌ها برین دو سر نخ رو بین این قسمتی که بافتیم قشنگ رد کنین تا هم باز نشه، هم محکم و صافتر بشه و بعد بیاین تا بهتون بگم که در ادامه می‌خوایم چیکار کنیم. خیلی خب بچه‌ها ببینید من نخم رو رد کردم و اضافیش رو بریدم. الان بچه‌ها ببینین ما یه همچین اتصالی بین این قسمت بافتمون و این قسمت اتفاق افتاد که این یه جوری بدنه نگهدارندمونه. خب حالا شما دیگه طبق سلیقتون میتونین این روندی که الان بهتون میگم رو اجرا کنین. الان ببینید بچه‌ها 24 تا مهره اون بالا داریم، 24 تا مهره اون بالا که شما میتونین به ترتیب اینا رو به همدیگه وصل کنین. حالا من نمیخوام همه رو به هم وصل کنم. الان اینو که وصل کردم اوکی شد. میخوام بیام نگاه کنین. یه مهره، دو مهره، سه مهره، نه مهره چهارم از اینجا نخم رو رد کنم. دقیقا همین بافت رو بزنم، همین مقدار خونه رو ببافم. خب و بعد وصل کنم به اون سمت. اون سمت هم دقیقا اینجا که بافت رو وصل کردیم، نه اینجا بذاریم، فکر کنم پیدا نیست. آها. این مهره نه، مهره بعدی دومی، سومی نه، اینجا هم چهارمی. اینو میبافیم و دقیقاً وصل میکنیم. این ترتیبیه که من میخوام داشته باشم با این فاصله. شما میتونین فاصله رو بیشتر کنین، فاصله رو کمتر کنین، مثلا یه دونه مهره جا بندازین، ببافین و به این شکل. من الان میرم میبافم. واسه من میشه تقریبا 6 تا، فکر میکنم 6 تا بشه. آره چون الان 4 تا 24 تقسیم بر 4 میشه 6 تا. 6 تا دونه از این ریسه ها خواهم داشت در آخر و میام که بعد با هم دیگه ادامه بافت رو بریم. خیلی خب بچه‌ها ببینین من اومدم که دومی هم بهتون نشون بدم که دقیقاً ملتفت بشین که دقیقاً دارم چی میگم. نگاه کنین. من همونجوری که بهتون گفتم اینجا 3 تا خونه رو جا گذاشتیم. از خونه چهارم، از مهره چهارم شروع کردیم بافت. دقیقاً 12 تا خونه بافتیم و بعد اتصال پیدا کرد به این ور. دوباره واسه اینکه بدونیم به کدوم مهره وصل شه دوباره از همونجا شروع میکنیم به شمردن. یه خونه، دو خونه، سه خونه و به خونه چهارم به این مهره چهارمش وصل میکنیم. همین شکلی ادامه میدم. همین شکلی 3 تا خونه جا میذارم. خونه چهارم همینجوری میبافم تا دیگه به اتمام برسه. بهتون گفتم واسه من میشه 6 تا آویز. الان 2 تاشو بافتم، میرم 4 تا دیگه رو میبافم و میام تا با هم دیگه ادامه بافت رو. خیلی خب بچه‌ها ببینین من این آویزها رو هر 6 تاش رو بافتم همینجوری که میبینین و به این شکل در اومده. حالا تو این مرحله میخوایم چیکار کنیم؟ الان تو این مرحله میخوایم بند کیف رو متصل کنیم. خب که بازم ارتفاعش به انتخاب خودتونه. من میخوام اینجور باشه که کج بندازمش روی شونم و اون شکلی باشه که راحت باشم. برای این کار اولا دوباره 150 سانت نخ جدا کنین و جاش هم دیگه به سلیقه خودتونه. خب بچه‌ها من یکی از این آویزا رو در نظر میگیرم، مثلا این خونه این لب کار. خب میخوام از اینجا شروع کنم به بافت بندم. برای این کار نخم رو میندازم داخل این مهره. خب نخم رو میندازم داخلش و دقیقاً بافت همین بندها رو اینجا شروع میکنم. دقیقاً همون روتینه. یعنی چی؟ یعنی 3 تا دونه مهره برمیداریم، یکیشو داخل این سر نخ، اون یکیشو داخل اون یکی سر نخ به این شکل و با سومی میبافیم. دقیقاً همون روتینه اینجا این بند هاتون. نخ جدید تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل اولین خونه از این بندتون تشکیل شد. بچه همین روال رو ادامه بدین. من میرم ادامه میدم. این بندمون قرار طولانی باشه. خب من میبافم، هر جا نخم کوتاه شد میام بهتون بگم که چجوری نخ جدید اضافه کنین و بندتون رو ادامه بدین بافتش رو. خیلی خب بچه ها من بافتم
و اینجا دیگه نخم کوتاه شده بود و به 15-20 سانت آخرتون که میرسه نختون رو رد کنین. من رد کردم، اضافیش رو بریدم، تقریبا 30 تا خونه تونستم ببافم. خب ولی همونجور که میبینین دیگه باز نمیشه و به این شکله. الان تو این مرحله بچه ها دوباره تقریبا 150 سانت نخ بردارین و این آخرین خونیه که من بافتم دیگه، درسته؟ این نختون رو داخل این مهرش بندازین و همین رو شروع کنیم به بافت. فقط نکتهش اینه که تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بکشین. همین روند رو هی ادامه بدین، نختون کوتاه‌شو رد کنین، همینجور ادامه بدین، هی بزنین رو بدنتون ببینین دوست دارین طولش چه اندازه باشه و هر وقت خونه آخرتون به نظرتون سایزش اوکی بود بیاین که با هم دیگه بافت این بند رو به اتمام برسونیم. خیلی خوب بچه‌ها، من بافت بندم رو ادامه دادم و اینجا تقریبا 96 تا خونه من بافتم. این اندازه واسه من مناسب بود، گوشم رو بدنم و دیدم اوکی بلندی و ایناش. و الان کار من با بندم تموم میخواد بشه و میخوام این بند رو به اون سمت وصل کنم. بچه‌ها اگه اینجا نختون کوتاه شده نختون رو رد کنین و یه نخ بندازین داخل همین مهره خونه آخر و بیان که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. اگه مثل من که نختون بلنده و هنوز جا داره که با همین نختون ادامه بدین. فقط نکته که باید حواستون باشه اینجا اینه که بچه‌ها ببینین بند رو صاف کنین که دقیقاً صاف وصل بشه به اون سمت، پیچ نخوره. این خیلی مهمه، حواستون به این باشه. حالا اونجا بود که از امتدادی که از این بند رو شروع کردیم. بیاین بند قرینش نگاه کنین. واسه من میشه این بند، اینجوری بزنینش روی اون سمت بافت و ببینین قرینه این بندی که ازش بندمون رو بافتیم کدومه که میشه واسه من این. خب حالا اینو میذارم جلوم و میخوام اینو وصل کنم به این. میشه این بنده این یکی. و حالا این بنده که قراره در امتدادش بس کنیم بند بلند کیفمون رو، خب نگاه کنیم اینه دیگه، میشه این خونه اول که روی بالای کار هست، این مهرش. خیلی خوب، این که مشخص شد. الان اول داخل این 2 سر نختون یه دونه مهره بندازین توی هر سر نخ. الان دوباره این بندتون رو صاف کنین که حالا میخوایم وصلش کنیم به این ور، پیچ نخوره. نگاه کنیم دقیقاً تو این شرایط بست کنیم. نگاه کنیم. حالا یه سر نختون رو از این سمت این مهره و سر دیگه نخ رو به صورت مخالف این رو به صورتی رد کنین که این بندتون پیچ نخوره. تنظیم کنین، هی حواستون باشه. به این شکل بچه ها میبینین وصل شد و همینجور که میبینین صاف و صوفه. حالا این قسمت کارمون تموم شد. برین 2 سر نخ رو بین کل کار رد کنین تا این قسمت دیگه باز نشه و محکم شه و بعد بیاین که با هم دیگه کار رو به اتمام برسونیم. خیلی خب بچه‌ها، من نخم رو رد کردم و اضافیش رو هم بریدم. همینجوری که می‌بینیم بندم متصل شد، قشنگ محکم شد و اینم از نتیجه کار. بچه‌ها امیدوارم از این آموزش لذت برده باشین. اگه از این آموزش لذت بردین احتمالاً به هنر مولبرید بافی علاقه‌مندین، پس بهتون پیشنهاد می‌کنم این 2 تا ویدیویی که الان روی صفحه اومده رو نگاه کنین، ببافین، احتمالاً لذت می‌برین به احتمال زیاد. و اینکه مرسی که با لایک و کامنتاتون بهم انرژی میدین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.